سلام به شما، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوایم ببینیم در صفحه پیانو که مستقیما به تئوری موسیقی مربوطه، اسم کلاویه ها یا نوت های پیانو به چه صورتی هست. خب اگر دقت کنیم به کلیدهای پیانو، ما یک ردیف از کلاویه های سفید داریم و یک ردیف کامل کلاویه های مشکی. کلاویه های سفید نوت های هفتگانه دو ره می فا صل لا سی، نوت های اصلی یا بکار را نشون میدن. خب نوت های کلاویه های مشکی هم نیم پرده نسبت به نوت قبل خودشون، سفید قبل خودشون بالاتر و یا بالعکس نیم پرده نسبت به سفید بعد از خودشون بمتر هستن. خب حالا از کجا تشخیص بدیم نوت های هفتگانه در پیانو به چه صورتی هست؟ خب اگر دقت کنیم به ردیف کلاویه های مشکی، ما در تمام پیانو ترتیب مشکی هامون به این صورت هست: دوتایی، ستایی، دوتایی، ستایی، دوتایی، ستایی، به این صورت. یعنی دوتایی ستایی ها به دفعات داره تکرار میشه، در 7 اکتاف که پیانو داره تکرار میشه. خب قبل از کلاویه مشکی دوتایی، قبل از دوتایی هایی که داریم، نوت سفیدی که داریم، کلاویه سفیدی که داریم نوت دو هست. پس قبل از در واقع کلاویه مشکی دوتایی، نوت بکاری که داریم نوت دو هست. دو. خب وقتی این دو باشه به همین ترتیب سفیدها رو میریم بالا. دو ره می فا صل لا سی دو. من الان یه اکتاف اجرا کردم، یه گام بالا رونده، یه دو ماژور. به این کوکی که من اجرا کردم، به این لحنی که اجرا کردم، همه این نوت‌ها به کار بودن، میگن گام دو ماژور. گام حرکت پیوسته به سمت بالا یا پایین هست. در محدوده یه اکتاف من اجرا کردم، از دو تا دو بعدیش که یه اکتاف میشه گام بالا رونده. بالعکسش اگر از بالا به پایین بیام، گام پایین رونده دو ماژور میشه. حالا یه بار گام دو ماژور رو به صورت بالا رونده و پایین رونده اجرا میکنم. دو ره می فا صل لا سی دو، دو سی دو صل فا می ره دو، به این صورت. خب اگر دقت کنیم ترتیب این فواصل به این صورته: از هر سفید تا مشکی بعدی میشه نیم پرده، از مشکی تا سفید بعدی دوباره میشه نیم پرده. در نتیجه از هر سفید تا سفید بعدی که بینشون یه مشکی باشه یک پرده فاصله است. پس دو تا ره یک پرده میشه. ره تا می هم دوباره ببینید دو تا نیم پرده داریم، یه نیم پرده مشکی، یه نیم پرده بعد خود بعدش. پس میشه ره تا می هم میشه یک پرده. اما می تا فا در موسیقی استثناست، نیم پرده است، بینشون هیچ مشکی وجود نداره. می فا. اما فا تا صل دوباره میشه یک پرده، صل تا لا دوباره میشه یک پرده، لا تا سی هم میشه یک پرده و سی تا دو هم میشه نیم پرده. پس نوت اول دو، پرده پرده نیم پرده، پرده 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 نیم پرده. این فرمول تشکیل گام ماژور هست که در دستگاه ماهور در موسیقی سنتی ما هم منطبق با مد ماژور هست. چنین صدایی رو داریم. فرمولش هم اینه: نوت اول از هر مبدأی باشه، مثلا دو، پرده پرده نیم پرده، پرده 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 نیم پرده. به این صورت گام ماژور تشکیل میشه. مثلا من اگر از نوت ره بخوام گام ره ماژور بسازم، خب از ره پرده میشه می، پرده بعدی از می میشه فا دیز، چون تا فا میشه نیم پرده تا فا دیز میشه یه پرده، فا دیز بعدی میشه نیم پرده. پس ببینید ره نوت اول، پرده پرده نیم پرده، پرده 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 بعدی میشه دو دیز، پرده نیم پرده. پس در ره ماژور ما یه فا دیز و دو دیز داریم. نوت اول
پرده پرده میم پرده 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 میم پرده. به این صورت میشه گام ماژور رو ساخت. خب در این ویدیو پس ما اومدیم نوت‌های پیانو رو تشخیص دادیم که به چه صورتی هست و اینکه گام ماژور رو اجرا کردیم، متوجه شدیم گام ماژور هم به چه صورتی با چه فرمولی ساخته میشه. خب به این مشکی‌ها فقط دقت کنیم. اگر مثلا نوت اول دو بگیم، نوت بعدی رو میتونیم بگیم دو دیز. اگر مشکی بعدی رو در نظر بگیریم هم میتونیم بهش بگیم دو دیز، هم نسبت به بعدی چون این پرده عقب‌تره میتونیم بگیم ره بمول. پس دو دیز همون ره بمول میشه. دو دیز، ره دیز یا می بمول، چون بعدی می هست اینو هم میتونیم بگیم ره دیز هم میتونیم بگیم می بمول. یعنی این نوت ها رو بهش میگن نوت های آن هارمونیک، نوت هایی که صدای یکسان داره اما اسم های متفاوتی داره. دو دیز یا بگیم ره بمول. یعنی اینو چه بگیم دو دیز چه ره بمول یکسان هستن. یا این نوتو چه بگیم ره دیز که میشه هم بگیم ره دیز هم بگیم نسبت به می میشه می بمول. چه ره دیز بگیم چه می بمول هیچ فرقی ندارن چون صداهای آن هارمونیک هستن. می فا دیز یا سل بمول سل، سل دیز یا لا بمول لا دیز یا سی بمول سی و نهایت دو. به این صورت در 7 اکتاو پیانو ما همه این نوت‌ها رو میتونیم شناسایی کنیم.